یک عزیزی که چشم سومش بازه میگه موجودات غیر ارگانیک از غذای سفره میخورند، نه از ماده غذا، بلکه یک چیزی توی غذا هست مثل انرژی. البته خود انرژی غذا هم نیست. یک چیزی که هندیا بهش میگن پرانا، ژاپنیا بهش میگن کی و چینیا بهش میگن چی. یک شیره، یک شهد مانند شیر بسیار غلیظ توی غذا وجود داره، توی هوا، توی آب وجود داره. موجودات غیر ارگانیک میان دستشون رو روی غذا میگیرن و اون شیره رو از توی غذا در میارن و هدایتش میکنن، میخورن، به خودشون اضافه میکنن. این همون چیزی که بهش میگیم پرانا، شیره وجودی غذاها. هر چیز زنده‌ای به علاوه آب و هوا پرانا داره. این گفته من به این معنا نیست که موجودات غیر ارگانیک رو به همین صراحت تایید کنم، نه. موجودات غیر ارگانیک تعریف دیگه ای دارن که باید یک ویدیو دیگه در این رابطه تهیه کنم. ولی فعلا اون موجود غیر ارگانیکی که افراد با چشم سوم باز دارن میبینن، در همین حد بدونید که با پرانا وجود دارن. اگر پرانا وجود نداشته باشه اونا هم وجود نخواهند داشت. پرانا هم در آب هست، هم هوا هست، هم غذا هست، هم گیاه و هم تمام موجودات زنده. بدن ما مثل یک کارخونه میمونه. در بین چاکراهای ما 4 چاکرا هستن که در ارتباط با پرانا بسیار اهمیت دارن. بقیه چاکراها، در اصل ما 114 چاکرا داریم، ولی از این 114 چاکرا که در بدن ما قرار دارن 6 تا چاکرا اهمیت خاصی دارن. از اون 6 تا چاکرا 4 چاکرا هستن که در ارتباط با پرانا دارای اهمیت می باشن. اولیش چاکرای ریشه هست که مسئول تولید پراناست از غذایی که میخوریم. غذایی که میخوریم و پراناشو چاکرای ریشه جذب میکنه. بعد از اونجا حرکت میکنه به چاکرای ناف میرسه. چاکرای ناف مسئول ذخیره سازی پرانا هست. پرانا رو ذخیره میکنه برای توزیع به بقیه قسمت‌های بدن. چاکرای بعدی چاکرای گلو هست که کار پاکسازی و تصفیه پرانا رو انجام میده. این پرانای خالص نیست، ناخالصی داره که بیشتر مواقع در قسمت‌های مختلف بدن رسوب میکنه و باعث بیماری میشه اگر چاکرای گلو کارشو درست انجام نده. ولی مهمتر از همه اونها چاکرای چشم سوم آجنا چاکرا هستش که مسئول کنترل این پرانا هست، مسئول کنترل و توزیع پرانا. توی کار با پرانا، پرانایاما و پراناویدیا، این 4 تا چاکرا اهمیت بسیار زیادی دارن. به خاطر همینه ما پاکسازی چاکراها و بیداری چاکراها رو از چاکرای چشم سوم شروع کردیم. چرا؟ که چاکرای آجنا چاکرا این پرانا رو درک میکنه، حس میکنه، دقیقاً مثل مغز که اعضای فیزیولوژیک بدن رو درک و حس میکنه. آجنا چاکرا هم پرانا رو حس میکنه و مسئول کنترل و توزیع پرانا بین بقیه چاکراها و بقیه اعضا و جوارح هست. به خاطر همین از آجنا چاکرا شروع کردیم که بتونیم کنترل داشته باشیم بر پرانا. همونطور که گفتم پرانا از مادیات زیادی وارد بدن میشه، از هوا، از آب، از غذا، از صدا، از نور. اگر حرکت پرانا در بدنتون تنظیمش به هم نخورده باشه 5 جریان پرانا رو در بدنتون حس میکنید، در وجودتون حس میکنید. یک پرانای سینه هست. هنگامی که تنفس میکنید این پرانا از سمت قفسه سینه
دیافراگم به سمت چاکرای گلو حرکت میکنه. این اصلی ترین پرانا هست. هنگامی که تنفس میکنید به وضوح اینو حس میکنید. تنفس که کنید حس میکنید یک چیزی، یک انرژی داره به سمت بالا تو سینه‌تون حرکت میکنه. این پرانای اعضا و جوارح این قسمت از بدن رو تأمین میکنه. دومیش پرانای تخلیه هست، از ناف به پایین، مسئول تخلیه فضولات آب و غذا و باد و غیره هست. یعنی اعضا و جوارحی که توی کار تخلیه مواد اضافی شرکت دارن از این پرانا، از این جریان پرانا استفاده میکنن. کسانی که یبوست میگیرن به خاطر اینکه این جریان پراناشون با نقص مواجه شده. این پرانا به سمت پایین حرکت میکنه، از ناف به سمت پایین. ولی کسایی که مشکل پیدا میکنن پراناشون میبینی چپ و راست حرکت میکنه یا حتی رو به بالا حرکت میکنه و سلول های اون قسمت بدنشون عملکرد درستی ندارن. بنابراین میتونید اگر مشکل یبوست دارید میتونید چشماتون رو ببندید، تنفس کنید، همراهی که دم میکشید یک جریان انرژی رو از ناف به سمت پایین هدایت کنید. حدود چند دقیقه این کارو کنید، این جریان پراناتون اصلاح میشه. به راحتی مشکلاتی که در این رابطه هست برطرف میشه. پرانای بعدی پراناییه که در قسمت شکم، یعنی بین قفسه سینه و ناف قرار داره. هندیا بهش میگن سامانا. حالا زیاد نمیخوام درگیر اسم هندیش بشم، ولی این پراناییه که به صورت پاندولی حرکت میکنه. اونم به خاطر این که اعضا و جوارحی که در این قسمت قرار دارن به این صورت کار میکنن، یعنی مواد غذایی رو به سمت چپ و راست تو روده ها حرکت میدن. حرکتش رو به پایین نیست، هست قدری، ولی بیشتر حرکت عرضی داره. اینم میتونید چشماتون رو ببندید، تمرکز کنید، هنگامی که دم میکشید تنفس رو داخل میدید یک جریان انرژی پاندول مانند رو این قسمت حس کنید. حس کنید انرژی داره به چپ و راست میره. این رو به راحتی انجام بدید، میبینید عمل گوارشتون بسیار بهتر صورت میگیره. پرانای بعدی پرانای سر هست، یعنی پرانایی که از چاکرای گلو به سمت بالا حرکت میکنه. این جریان پرانا مسئول رسوندن پرانا به سر هستش. ما خیلی عادت کردیم که جریان انرژی تو سرمون رو یا به سمت چشمامون هدایت بدیم یا بعضی موقع تمرکز میکنیم یه جریان انرژی رو به پایین رو تمرکز میکنیم روش. این باعث اشکال میشه، باعث سردرد میشه، باعث سنگینی تو سر میشه. اگر میخواهید سرتون سبک بشه، حرارت سرتون کاهش پیدا کنه، پرانای سرتون تأمین بشه، هنگام تنفس یک جریان انرژی رو حس کنید که داره به سمت بالا تو سرتون حرکت میکنه. هنگامی که زیاد تفکر میکنید پرانای سرتون کاهش پیدا میکنه. کمبود پرانا دارید از توی سرتون. اگر به همین راحتی این تمرین رو انجام بدید تمام سنگینی های توی سرتون از بین میره، خستگی ذهنتون از بین میره. چشماتون رو ببندید، تنفس کنید و حس کنید یک پرانا، یک جریان انرژی داره به سمت بالا حرکت میکنه. این عملا پرانا رو به تک تک سلول های سرتون میرسونه. پرانای بعدی پرانایی که تو دستها و پاها جریان داره. عین انرژی پینگالا که قبلا براتون توصیف کردم. این توی دستها و پاها رو به پایین به سمت انگشتان حرکت میکنه، به خاطر اینکه انرژی حرکات دستی و پایی رو تأمین کنه. انرژی که دستها و پاها نیاز دارن رو تأمین کنه.
اگر احساس خستگی میکنید توی پاهاتون، احساس سنگینی میکنید، به خاطر اینکه این جریان مختل شده. چشماتون رو ببندید، تنفس کنید و حس کنید که پرانا یا انرژی داره توی دستا و پاهاتون به سمت پایین حرکت میکنه. خیلی راحته. این بدنتون رو سالم میکنه، شادابتون میکنه، فرشتون میکنه. این کار رو انجام بدید. نتایج بسیار درخشانی داره، بسیار لذت بخشه. این جزء تمرین های اصلی کندالینی یوگا نیست، جزء هاتا یوگا و راجا یوگاست که البته چون نمیخوام یوگا تدریس کنم، منتها این نکات مهمش رو در بین تمرین های کندالینی یوگا با شما در میون خواهم گذاشت. ببینید، چاکراهای ما هر کدوم با یک عنصر طبیعی، با یک عنصر توی طبیعت سر و کار دارن. یعنی فرکانسشون مساوی فرکانس یک عنصر توی طبیعته. توی علم فیزیک مکانیک ما عاملی داریم به نام نچرال فریکوئنسی، فرکانس طبیعی. یعنی هر جسمی، هر چیزی که جرمی داشته باشه یک فرکانس طبیعی داره. نمونهش همون پل معروفی که تو آمریکا به وسیله یک باد ویران شد. یک باد نه چندان شدید با یه فرکانس خاصی وزیدن گرفت و چون فرکانسش برابر با فرکانس طبیعی پل بود، اون پل رو به ارتعاش انداخت، به رزونانس یا تشدید واداشت. هنگامی که فرکانس یک صوتی، فرکانس یک جریانی با فرکانس طبیعی یک ماده، یک جسمی برابر بشه، رزونانس یا تشدید رو توی اون باعث میشه. و به خاطر اینکه اون باد فرکانسش با فرکانس طبیعی اون پل یکسان بود، باعث رزونانس در پل شد و پل ویران شد. حالا تک تک چاکراهای ما فرکانسشون با فرکانس طبیعی عناصر طبیعی مطابقت داره. چاکرای ریشه فرکانسش با زمین یکسانه، با خاک. یعنی فرکانس طبیعی که زمین داره، خاک داره، همون فرکانسیه که چاکرای ریشه داره. به خاطر همین بهترین تمرین تعادل چاکرای ریشه اینه که شما روی خاک قرار داشته باشید، روی زمین خاکی را برید یا جایی که خاک هست بشینید. البته زیاد خودتون رو خاکی نکنید، انگشت نما نکنید، ولی هنگامی که در یک جای خاکی قرار دارید راحت بشینید و ارتعاش خاک و زمین رو حس کنید. این باعث ایجاد ارتعاش در چاکرای ریشتون میشه و باعث تعادل در چاکراتون و بیداری در چاکرا و پاکسازی اون چاکرا میشه. چاکرای خاجی یا چاکرای دوم فرکانسش با فرکانس آب یکسانه. یعنی فرکانس طبیعی که آب داره دقیقاً مشابه چاکرای خاجی یا چاکرای دومه. برای اینم راحته. تو حموم میرید با چاکرای خاجیتون، هنگامی که آب از دوش جریان داره یا توی وان نشستید، فرکانس آب رو حس کنید با چاکرای دومتون. بسیار موثره. اینو همه یوگی ها، گروه ها و اساتید پیشنهاد میکنن. چاکرای سوم یا چاکرای ناف یا مانیپورا با عنصر آتش هم فرکانسه. بسیار جالبه. چاکرای شبکه خورشیدی ما. شما از این بعد میتونید چاکراها رو با این عناصر بشناسید اگر نمیخواید درگیر اسامی سانسکریت بشید. چاکرای سوم ارتعاشش با فرکانس آتش یکسانه. بهترین تمرین اینه که یک آتش با هیزم خالص، نه آتش مصنوعی از مواد مصنوعی، یک آتش با هیزم ایجاد کنید، وایسید روبروش 10 دقیقه چاکرای سومتون رو به طرف آتش بگیرید. مراقب باشید نسوزید. چاکرای سومتون رو مراقب آتش بگیرید و ارتعاش آتش رو، اون اشعه آتش رو حس کنید که به چاکرای
نافتون میرسه. البته میدونید که این نقاط جلوی بدن نقاط کاشترام هست. کاشترام یعنی نقاط آینه‌ای چاکرا هست. در اصل این چاکراها در ستون فقرات قرار دارن. حالا هنگامی که آتیش رو روشن کردی، مثلا 5 دقیقه 10 دقیقه روبروی آتیش وایسادید، به همون مقدارم برگردید. اصل نقطه چاکرای پشتتون که دقیقاً نقطه مقابل ناف تو کمرتون هست رو به طرف آتیش بدید، روش تمرکز کنید و ارتعاشات آتیش رو حس کنید. مطمئناً باعث فعال شدن این چاکرا میشه. احساس میکنید انرژی تو وجودتون غلیان پیدا میکنه. حس میکنید یک سری اخگرها در وجودتون به وجود میاد. از چاکرای نافتون شروع میشه و پخش میشه توی وجودتون. انرژی میگیرید، حال میکنید. چاکرای بعدی چاکرای قلبه که هم فرکانس با هوا هست. بعضی میگن چاکرای گلو عنصرش هوا هست. نه، عنصر چاکرای قلب هست. هوا عنصر چاکرای قلب هست. در اصل این چاکرا با هوا هم فرکانس شده، چون صدها هزار سال هست که ژن ما این چاکرا رو با هوا میزان کرده است. برای اینکه این چاکرا رو به تعادل برسونیم نیاز به تنفس صحیح داریم. تنفس عمیق، البته به حدی که فشار بهتون نیاد، به خصوص در هوای پاک پر از اکسیژن، هوایی که مملو از پراناست، نه هوای شهرها که از پرانا خالی شده. عمیق تنفس کنید تو هوای سالم، این چاکراتون به تعادل میرسه، فعال میشه و پرانای هوا رو جذب میکنه. چاکرای بعدی چاکرای گلو یا ویشودهی، چاکرایی که عنصرش صوت هست، صدا هست. یعنی اگر شما در معرض هر صوتی قرار بگیرید، چه اصوات خارجی، چه اصوات داخلی، چه صدای خودتون، این چاکرا شروع به فعالیت میکنه. به خاطر همینه کسایی که با موسیقی سر و کار دارن معمولاً صداشون آزادتره، راحتتر صحبت میکنن، احساساتشون رو راحتتر با صدا بیان میکنن. این مهمه. و نه کسایی هستن که چاکراشون بیش فعاله و متاسفانه علائم بیماری در چاکرای گلوشون پیدا میشه. شروع میکنن به لاف زدن، دروغ گفتن. اینو نمیگم. قرار گرفتن در صوتهای پاک، موسیقای سنتی، موسیقای کلاسیک باعث میشه چاکرای گلوتون به تعادل برسه. و اما چاکرای آجنا چاکرا که میدونم همتون بهش علاقه دارید، عنصر آجنا چاکرا، چاکرای چشم سوم، نور هست. یعنی هرچی بیشتر نور بهش بخوره فعالتر میشه. به خاطر همینه اکثر انسانهایی که در این زمانه، در زمانه تلفن‌های هوشمند زندگی میکنن، چاکرای چشم سومشون فعاله. عزیزان، اکثر شمایی که با موبایل کار میکنید چاکرای چشم سومتون فعاله، به خصوص نوجوانها. به خاطر همینه از گوشه و کنار جهان زیاد میبینیم نوجوانهایی که دارن موجودات غیر ارگانیک میبینن، موجوداتی که تسلط پیدا کردن بر چشم سومشون، میتونن نادیدنی ها رو ببینن، میتونن ادراکات رو درک کنن. درکشون بعضاً بیشتر از بزرگسال‌ها شده. اینو میگن هوش نسل جدید بیشتره. اون هست، ولی اصلش اینه که چاکرای آجنا چاکرای نوجوانهای ما بسیار فعال شده. و اما از چاکرای تاج از من سوال میکنن.
عزیزان، چاکرای تاج چاکرایی نیست که توی بدن فیزیکی قرار داشته باشه و حتی توی مسیر کانال سوشومنا هم قرار نداره، توی مسیر ستون فقرات قرار نداره. ما کندالینی رو که بیدار میکنیم میاد به چاکرای آجنا چاکرا میرسه. از اونجا باید منتظر جهشش بمونیم، منتظر پرشش بمونیم. عین صاعقه جهش میکنه، از آجنا چاکرا میره به چاکرای تاج که بیرون از بدن فیزیکیه، اونو فعال میکنه. که خوش به سعادت هر کسی که به اون لحظه پاک برسه، به اون لحظه زیبا برسه. امیدوارم از مطالب این ویدیو لذت برده باشید و بتونید در کارهای روحیتون به خوبی ازش استفاده کنید. جز تمرینای اصلی کندالینی یوگا نیست، ولی بسیار براتون موثره. اگر خوب دقت نکردید دوباره نگاه کنید، به خوبی به مفاهیمش توجه کنید و توی تنفساتون بهش دقت داشته باشید. توی تغذیه‌تون سعی کنید تغذیه‌ای مصرف کنید که مملو از پرانا باشه، غذاهای تازه باشه. غذاهای کنسروی، غذاهای فست فود پرانای بسیار کمی دارن یا پراناشون بسیار ناخالصه. هوای پاک، آب پاک. متشکرم که تا آخر ویدیو با من همراه بودید. تا دیداری دیگر، آگاه باشید و ماندگار. خدا نگهدار.